بیش از 40 سال در ساحه ساختمان معماری کار کردم. از این 30 سالش به سالهای دوران استقلال راست آمد. دوام فعالیت مهنتیم در ساختمان انشاءات‌های تعییناتی گوناگونی معماری، معیشی، فرهنگی و ورزشی و منزل‌های استقامتی تاجیکستان بخصوص در شهر دوشنبه اشتراک کردم. مؤلف یک چند لایحه معماری میباشم. در دوران استقلالیت دولتی تحت راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارهای آبادانی، سازندگی، بنیاد شهر و دهات رشد و نمو یافت. در نتیجه سیمای کشور عزیز به کلی تغییر یافت. دوشنبه مرکزی فرحبخش و افسانوی تبدیل یافت. باوری دارم که در سالهای نزدیک دوشنبه یکی از شهرهای زیباترین آسیای میانه تبدیل یافته. آدمان دنیا که در گرد و اطراف آن زندگی میکنند آرزوی دیدن آن را میکنند و صف سیاحان خیلی زیاد میگردد. گرچنده که امروز به نفقه برآمده باشم هم اینقدر آبادی ها را، اینقدر زیبایی ها را دیده الهام به جوش می آید، دلها فرح میزند. سالهای آخر کارهای ایجادی خودم را ادامه داده راجع به دستاوردهای معماران و ساختمانچیان یک چند کتاب تهیه کردم و به نشر رساندم. از آن جمله بخشیده به جشن پرافتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کتاب مصور تحت عنوان انشاءات دوران استقلال تهیه کردم و در دایره امکانیت‌ها به نشر رساندم.